سیستم حساب. خب 10 درسه ما درباره اسکرچ به انجام رسید. یکیش ما در آن دوره گفته بودیم که خب با ما درباره سیستم حساب کمی معلومات میدادیم، یعنی انیقترش بگیم درباره کارکرد سیستم حساب. خب اینا ما درباره سیستم حساب نوارمون سر کردیم. نصیب باشد دو نواره یا همین سه نواره میکنیم درباره همین سیستم حساب. هم باشه تا جایی که فهمونده میتونیم ساده تر کردن میفهمیم. یکم سیستم حساب خودش چیست همین را میفهمونیم. خب سیستم حساب سیستم رمزی است که در آن عددها از روی قاعده های معین با یاری علامت های رقمی نامیده شونده یگان الفبا نوشته می شوند. این بگیم قاعده کتاباتیش همطوری در کامپیوتر تا دیده که در کتاب های تعلیمی میارن. سیستم حسابی دویی هست، سیستم حسابی هشتی، سیستم حسابی دهی و سیستم حسابی 16 است. اگر یگان شخصان علاقمند باشن به همین، این در صنفی در کتاب های صنفی 11 آورده شده است. عادتا آنها چنین رقم گذاری کرده داشتند، یعنی استعمال حساب دوی 0 و 1، یعنی دو رقم در خودش میگیرن، 0 یا اینکه 1 رو. خود دو درجه وجود نداره بچه ها، اینجا با دقت باشین 0 1 0 هم اینجا شماره با حساب میروه و نظر گرفته میشه 0 هم بیان کنه 0 و 1 هردش دو با حساب میرن، بیان کنه سیستم حسابی دوی میگن. خب سیستم حسابی هشتی چی؟ از 0 سر میشوه تا رقمی 7. برای که 0 خودش هست برای اینکه 8 رقم میشوه. انا سیستم حسابی دهی هم به همین معنی از 0 سر میشوه تا رقمی 9. 0 خودش هست 10 میشوه. خب انا میگذاریم به سیستم حسابی 16. برای چی سیستم حسابی 16 میگن؟ خب ایش هم بگیم ای 16 علامت عبارت است. مثال میگیریم ای 0 سر میشوه تا 9. انا اینجا کمتر فرق کرد میکنه که ای رقم 10 نیو ای عدد ا سر میشه، ای حرفی ا سر میشوه، رقم های حرف های انگلیسکاتی A, B, C, D, E, F. خب نمیکنه یعنی A با جای 10 بازی میکنه، B با جای 11 بازی میکنه، S 12، D 13، Y 14، F رقمی 15 را بازی میکنه. خب انا با خود بگیرین اگر ما بادا گفتنی باشیم برای چی ایتریه، سببش دریه که اگر با جای آواز ما رقم 10 بمونیم، 10 ما با تکرار میشه، یعنی 1 و 0 ما اینجا چی میشه؟ تکرار میشه. برای همین انا میخوام سیستم دا چی میگن رقم ایلاواش کردگیان برای کار کرد. خب با که اگر ما فهم و شیده باشم میریم موازی کمتر با سیستم دوی شناس میشم، بعد با اگر وقت مونه در نوارهای دیگه علاقه میفهمونیم دیگراش هم نه که همین دویش که ما با شما بفهمونیم 100% باوردونیم که باقی مانده شن شما خودتون ای پیش خودتون 100% چی میکنیم میفهمیم. خب اینجا کلانتر میکنیم، اینجا یک خطی راست میکشیم که برای شما فهمون باشه، یعنی این طرف ما اگر یکم چیز نفهمیدیم به همجا نگاه میکنیم، این طرف ما در جای چی؟ عملی کاری عملی میمیره. خب چیکار میکنیم؟ ما از رقم ما عاد بسر میکنیم، یعنی در سیستم حسابی دویی گفتیم ما یکم رقم ها باید اثبات کنیم با همی کار کنیم تبدیل دیم. یکم رقم ما سیستم حسابی میگیریم با سیستم حسابی دویی تبدیل میدهیم. مثال میگیریم رقمی درخچه. ما اینجا در مینویسونیم بچه ها خواهتون فرق کنیم در اما چقدر اثبات کنیم که در سیستم حسابی دویی چی میشه. و هر حالی که در جا ما رقمی چی نداریم؟ دو نداریم، باید ما رو با سیستم حسابی دویی تبدیلش بدیم. خب برای این کار ما درخچه میگیریم بعد تقسیمش میکنیم، یعنی تقسیمی چی میکنیم؟ دو خودش. خب دو را با دو تقسیم میکنیم چند میشه؟ اینجا در کمتر ریتری رقم های ما که با مشکل و نوشتن خوشون نمیتونم برای اینکه اهمیت نمیتونیم. دو تقسیم دو میشه چند تایی؟ عادتا یک تایی میشه. دو با دو اگر ما تقسیم کنیم یک تایی میشه. خب یک کره دو دو درخچه می نویسونیم، ایره چیکارش میکنیم؟ با آیده دو را بگیریم 0 میمونه. خب نمی 0 من اگه نگاه کنیم ما خیلی کار کردیم
عدد را طرح کرده ایم، جدامو طرح میمونیم برای که فهم شود. عدد را گرفتیم 0 موند. این 0 موند رقم 1 میمونه. انا اینجا با چی موند؟ 1 موند. 1 کره 2 میشه، 2 کره 2 0. عدد را میگیریم 0 میشه. خب انمی رقم ما هوزی میگیریم برعکس مینویسیم، یعنی چپانه. اینجا 0 بود، این خیلی بعد 1. هوزی ما اگر این را هم خیلی بنویسونیم 0 و چند؟ 1. نتیجه ایمون 0 و 1. ما این را همین کار کنیم با چی؟ بعد تبدیل داده نمیتونیم. برای که ما این را بتونیم بعد تبدیل دهیم، ما این را برعکس مینویسیم. یعنی چه خیلی برعکس مینویسیم؟ ما این را جوشنا علیش میکنیم. 1 مو پیش میگذره، این خیل. خب انا 0 ما باشه چی میشه؟ خفا میگذره. نه خیلی جای ایورا ما علیش میکنیم، در اینجا اینا می نویسیم. مثال 1 و ای پشتی اون 0. خب 1 و 0 نویسونیم، در اینجا معلوم میشه که چی میشه؟ خب جواب ما چپانه میشه، 10 میشه. 0 و 1 اینجا میشه 10 میشه. یعنی 10 ما در سیستم حسابی دویی اگر ما بگیریم، در ایندکس 2 میمونیم. در ایندکس اگر بگیریم این چند میشیده؟ رقمی 2 که ما میدونیم. 10 سیستم دویی این رقمی 2 میشه. خب برای که ما این را اثبات کنیم ما چیکار میکنیم؟ ما عمل های عادی را استفاده میبریم. خب 1 مینویسیم، 1 که داریم همون را، بعدا علامت ضرب میمونیم، بعدا بر رقم 2 ضربش میزنیم. خب 2 در درجه نگاه کنیم. برای ایجاد ضرب زدن یک کمتر کم بودی است که چه کم بودی. و بنابراین یک بعد رقمی که هست، بعد همین یک مو چند رقمی که باشه این با همون درجه چی میشه؟ برداشته میشه. و بعدی ما یک رقم داریم، اینجا می نویسیم 2 در درجه چی؟ 1. خب این میشه جمعی. خب 0 می نویسیم برای که ما بعد 1 با 0 داشتیم. با میمونیم ضربی. خب 2 را که ما نویسوندیم اینجا ما کلانتر میکنیم. 2 را که نویسوندیم، 2 بعد 0 ما یکون رقم نداریم. انا اینجا خودش هم می نویسونیم چند؟ 0. یعنی 2 در درجه 0. خب برابری میمونیم و ایره ما کارش میکنیم. مثال خب یکم ما درجه را کار میکنیم، 2 کره 2 در درجه 1 هم 1 میشه. خب 1 تایی. خب 1 کره 2 کره 1 با میشه و همون چند؟ 2. 2 کره 1 ما 2 میشه و ایره میمونیم علامت جمعی که در بین داشتیم، علامت جمع میمونیم. خب وقتی که علامت جمع موندیم ما چیکار میکنیم؟ انا ایشا کار میکنیم 2 در درجه 0. انا اینجا یه نوزکی علامتی هسته که همین شما باید چیکار کنیم؟ دائما در خاطر بگیریم دلخواه عدد در درجه 0 این با 1 برابره. خب 2 در درجه 0 باشه یا 1000 در درجه 0 باشه که همین قیمتش عاقبتش 1 میشه. 2 در درجه 0 با 1 برابره 1 کره 0. اگر این متمتیک نگاه کنیم دلخواه عدد با 0 ضرب میزنیم نتیجه 0 میشه. برای همکار 1 ضرب 0 میشه و ایجاده ای هم چی میشه؟ 0. این خیلی ای برابر چی میشه؟ خب این حل میکنیم 2 جمع 0 میشه 2. متمتیک ما اوقا خوب نیسته، اگر که شخصانی که ایجاد اوقا نفهمیدن حوزی ما یک کمتر کم با طرز نوشت کامپیوترش باش ما پیشکش میکنیم. نو تقریبا این همتری میشه بچه. خیلی کامپیوترش که ما ترکده زیرش نویسوندم. و خلاص که بینم خیلی میشه خیلی که شما دیدین هم خیلی میشه. انا شما دوزی وظیفه خونگیتون میتین عدد 3 را و 4 5 6 و عددی 7
مستقلانه شما میتونین همچون وظیفه خانگی تا نوار بعدی خودتون کار کنین. با همون شخصا سیستم حسابی دویی ای با شما یاد تمرین میشه نصب کرده باشه. اگر این طرز نوشتن ایما را اگر شما که حالا که یاد گرفتین و چقدر بگم خود کردین که ما ماتماتیکش چطوری نویساندیم و خب اینجاشا با چطوری کار کردم انا در نوارهای بعدی نصب کرده باشه که در سیستم حسابی میگیریم و ما فقط این طریق علاقه نویسندگی را میفهمونیم تا این حال نویسنده میمونیم پیشکی بعد این حال میفهمونیم که چی کار میکنیم این طریق رنگی یکم بار ماتماتیکی نمی نویسونیم انا یا شما در وظیفه خانگی کار کنیم و درس دیگه با میبینیم که جوابای شما انا چند میبریم اگر هم یکم مثال منا خوش اهمیت داده باشیم جوابا میبریم ما بجدا برای چی ما یک دم من کردیم با سبب اون ما من کردیم که هنمی یک ما در سیستم حسابی دوی هست برای همین که ما ایرا دیگه بعد تقسیم نمیکنیم تا وقتی که هنمی حاصلمون اگر مثال ما در اینجا 3 میگرفتیم یا هم همجا میستاد اینجاش هم میستاد خودش ها بعد میفهمیم چطور میشید اگر 4 میگرفتیم بعد تقسیم میکنیم دکراده 4 میشید نال میشید اینجا درام رو با بعد تقسیم میکنیم با چه سبب با سبب که در سیستم حسابی دویی چی نیستیم. خب تا درس های آینده سربلند و خانه آباد باشد درباره سیستم حساب.